خونه ما دوره دوره، پشت کوها یه صبوره، پشت دشتا یه تلایی، پشت صحرا های خالی. خونه ماست اونور آب، اونور موجای بیتاب، پشت جنگلای سرفه، توی رویاست توی خواب، پشت اقیانوس آبی، پشت باغا یه گلابی، اونور باغای انگور، پشت کندو های زنبور. خونه ما پشت ابراست، اونور دلتنگی ماست، ته جاده های خیسه، پشت بارون پشت دریاست. خونه ما قصه داره، آلبالو و پسته داره، پشت خنده ها یه گرمش، آدمای خسته داره. خونه ما شادی داره، توی حوضاش ماهی داره، کوچه هاش تو بازی داره، گربه های نازی داره. خونه